السلام علیکم و رحمت الله و برکات و با امید سلامتی شما عزیزان. الحمدلله که درس های قبل که گذشتاندیم امید که شنیده باشین و تکرار کرده باشین و تلفظتان 50% هم که دقیق شده باشه، مطمئنن که از الفبا مو تلفظش از فقط این مرور می باشه که به درس های اول تا تلفظ ما دیگه هم دقیق شوه و بیشتر ذهنی شین شوه. و درس هفتم هم خواندیم که تنوین دو زیر بود و حالا می رسیم در کلمات قرآنی که تنوین دو زیر داره. حالا کلمات قرآنیش می خوانیم و در یک قاعده داره که اگر گفته در اخیر کلمه دو زیر و یا دو پیش باشه، یعنی اگر در آخر کلمه دو زیر دو پیش باشه، در حالت وقف ساکن خوانده میشه، مانند عمدین وقفن عمد. عام یام کسره داره فتحه داره عمدین. آل در تنوین دو زیر استیم، هرگاه اینجا وقف میکنیم ای به ساکن تبدیل میشه عمد. فتحه را گفتیم به چی مبدل شد؟ به الف. آل کسره به ساکن تبدیل میشه. عین زبر ع، میم زبر ما، عمد دو زیر دین، عمدین وقفن عمد. چون وقتی که ساکن شد ما گفتیم حروف قلقله است، نی قاف تا با جیم دال، دال از حروف قلقله بود، وقتی که ساکن شد باید تکان بخوره. عمد. همزه پیش او، کف پیش کو، او کولم دو زیر لین، او کلین وقفن او کل. حاضر حی جیم زبر جا، حیجا جیم دو زیر جین، حیجا جین وقفن حیجاج. حا سقیله داشته و حی جا جین، وقتی که ساکن میکنیم حیجاج تکان باید بخوره. لام زبر لها، زبر ها لها، لام هم نمیگیم، ها نمیگیم، بعضا میگن لام زبر لا، نی لام باریک، لام زبر لا، دو طرف لب ما رو یعنی به دو طرف میکشیم. لام، لام زبر لا، ها زبر ها لها، بدو زیر بین لهبین وقفن لهب، تکان خورد چون گفتیم حروف که به رنگ آبی است قلقله است. ف پیش فو، را پیش رو، فرو شین دو زیر شین، فروشین وقفن فروش، را هم پر ادامش فروش. صاد پیش سو، ح پیش حو، صحو ف دو زیر فین، صحفین وقفن صحف. صباحا چون که مثلا صاد پر ادا میشه، ها هم باید ثقیل تر، از بعضا خفیف ادا میشه، ها را یا مشکل میداشتن یا صاد سین میکنن، باید دقت کنیم. صحف اردویش دقیق ادا شوه. خوا زبر، خوا با زبر، با خوا با را دو زیر رین، خوا با رین، خوا پر ادا شد با باریک، اما را در حالت اول گفتیم را پر ادا میکنیم، باز وقتی میگیم دو زیر باریک اداش میکنیم. خوا با رین، را دو زیر رین، خوا با رین وقفن خبر. چون را ساکن شد ما قبلش مثلا خواب با زبر داره، باید اینجا را چی ادا کنیم؟ پر ادا کنیم خبر. سین پیش سو، را پیش رو، سرو رو، را دو زیر رین، سرورین وقفن سرور. غین زبر غا، ضاد زبر ضا، غضا با دو زیر بین، غضبین وقفن غضب، با هم قلقله ضاد و غین پر ادا میشه و ثقیل تر ضاد ادا میشه. خا پیش خو، لام پیش لو، خلو قاف دو زیر قین، خلوقین وقفن خلوق، قاف قلقله. ضا پیش ضو، لام زبر لا، ظلا لام دو زیر لین، ظلالین وقفن ظلال، ظار خوب پر ادا میکنیم و دو لام باریک ادا میکنیم. بعضا که وقت حرف پر میخوانن در حرف بعدیشون که باریک باشه کم مشکل میداشته باشن، اما دقت کنین ظلال باریک ادا شوه. با زیر بی، قاف زبر قا، بی قا با زبر با، بی قا با سین دو زیر سین، بی قا با سین وقفن بی قا بس. را زبر را، قاف زبر قا، را قا با زبر با، را قا با تا دو زیر تین، را قا با تین وقفن را قا با. گفتیم که تای مدوره وقتی که مثلا اینجا میخوانیم باید که تای مدوره وقتی کسره داشت ساکن میشن را قا با. ما فقط اونجا خوانده بودیم که اگر که زبر داشت باز به ها تبدیل میشد، اما اینجا ساکن میشه راقابه. ها پیش هو، میم زبر ما، هما ز زبر ز، هما ز تا دو زیر تین، هما زتین وقفن هما زه، ها ادا شوه دقیق. لام پیش لو، میم زبر ما، لوما ز زبر ز، لوما ز تا دو زیر تین، لوما زتین وقفن لوما زه. نون زبر نفا، زبر فا نفا، قاف زبر قا نفقا تا دو زیر تین، نفقاتین وقفا نفقا. با زیر بی، در زبر ده، بی ده
ميم دو زير من بدم وقفا بدم ميم تكون نخره بدم بعضا ميگه بدم چون ده قلقل هم عادت میگیرن به خاطر ازو اما ميم از حروف قلقل نیست بدم ساکن شوه كف زبر كذر زيذي كذي بدو زير بن كذب وقفا كذب این بود درس پایان درس امروز ما. تشکر از توجه خاص شما عزیزان. تا درس بعدی الله یار و یاور شما.